مشکل از اونجا شروع شد که من فکر میکردم بدون داشتن دانش زبان آلمانی میشه تو آلمان کار پیدا کرد که بعد این اتفاق افتاد. 4 دقیقه شبه من داشتم می اومدم این شکست. افتادیم وسط خیابون، تک تک میریم تو مغازه ها، داریم دنبال کار میگردیم. آدم باید از همین جاها شروع کنه و تو وقتی که از اینجا شروع نکنی اون رسیدن دیگه برات قشنگ نیست. این ویدیو پردرخواست ترین ویدیوی کاناله. توی این ویدیو هم در مورد کار جنرال و هم در مورد کار تخصصی از تجربه خودم تو آلمان براتون میگم. همونطور که تو ابتدای ویدیو دیدین من توی چندین جای مختلف به عنوان کار جنرال توی آلمان کار کردم. کلا کار جنرال به کاری میگن که نیاز به مهارت و تخصص خاصی نداره. معمولا اینجوریه که اکثرشون رو شما میتونین با سطح زبان آلمانی خیلی کم و شاید هم کاملا انگلیسی انجام بدین. برای اپلای توی کارهای جنرال شما میتونین به دو صورت حضوری و آنلاین مراجعه کنین. کارهایی که میتونین حضوری براشون اقدام کنین مثل KFC، مکدونالد، برگر کینگ اینجور جاها هستن. البته که میتونین آنلاین هم برای اینا درخواست بدین ولی حضوری برین بهتره. کارهای جنرالی که آنلاین میتونین براشون درخواست بدین و هیچ راهی غیر از آنلاین ثبت نام کردن وجود نداره، شامل فلینک، لیفراندو، پیکنیک و زنجاب میشن. حالا من این چیزا رو فقط همینا رو تجربه خودم بود و توشون کار کرده بودم. قطعاً که استارتاپ های بیشتر هستن، حتما توی اینترنت خودتون سرچ کنید. علاوه بر همه اینا خیلی از دانشجوها رو من میشناسم که توی دانشگاه کار میکنن. من چون خودم تجربه ای نداشتم و همچنین دوستی ندارم که توی دانشگاه کار کنه، ولی شنیدم از بچه‌ها و دیدم که بچه‌ها توی دانشگاه به عنوان ریسرچ اسیستنت کار میکنن. مثلا اینجا چیزی راجبش نگفتم ولی خب خودتون میتونین از دانشگاهتون بپرسین. معمولا بچه‌ها هستن که دستیار استاد میشن یا توی لایبرری یا کتابخونه دانشگاه کار میکنن یا اینکه دستیار پژوهش میشن. این چیزها رو خودتون باید از دانشگاهتون بپرسین چون قانون و فرمول خاصی نداره. خیلی سخته که من بخوام راجع به همه دانشگاه حرف بزنم، ولی چیزیه که به نظر من بد نیست که از دانشگاهتون بپرسین. این تمام چیزی بود که راجع به کار جنرال لازم بود بدونید. بریم سراغ کار تخصصی. مورد اول زبان. ببینید یه واقعیتی که باید همون باش کنار بیایم اینه که اینجا زبان رسمی کشور زبان آلمانیه و اصلا مهم نیست که شما تحصیلاتتون کامل به انگلیسی بوده مثل خود من که تحصیلاتم کامل به زبان انگلیسی بود، ولی باید اینو در نظر داشته باشین که شما باید برای ادغام توی جامعه و کار تخصصی خوب پیدا کردن زبان آلمانی رو بخونید. پس چه بهتر که از زمانی که تصمیم گرفتید برای آلمان اقدام کنید. میگم حتی اگه مثل من تحصیلاتتون به زبان انگلیسیه، زبان آلمانی رو یاد بگیرید. اگه بخوام خیلی approximately بهتون بگم، خیلی rough estimation، حدود 90% از کارهای تخصصی اینجا به زبان آلمانی نیاز دارن. یعنی اون بخش کوچیک از بازار کار که فقط به زبان انگلیسی هست، هم رقابت توش بسیار زیاده، هم این که خب بخش خیلی کوچیکی رو شامل میشن و طبعا شانس شما هم بسیار پایین میاد. مورد دوم، رزومه. من توی این ویدیو خیلی تخصصی راجع به رزومه باهاتون حرف نمیزنم. اگر دوست دارین که یه ویدیوی جدا و کامل راجع به رزومه براتون بسازم، توی قسمت کامنت ها حتما بهم بگین. در مورد رزومه اینو بهتون بگم که رزومه شما باید مختص به اون جاب پوزیشنی باشه که براش دارین اپلای میکنید. یعنی اینکه شما یه رزومه یکسان داشته باشید و برای همه بخواید اپلای کنید قطعا جواب نمیده. این به این معنی نیست که توی رزومتون دروغ بگید، ولی شما شاید یه کاری کردین که مرتبط تر باشه به کاری که دارین براش اپلای میکنید. پس بهتره که اونو بالاتر بنویسین یا بهتره که بیشتر راجبش توی رزومتون شرح بدین. میدونین یه جورایی شما باید خودتون رو پرفکت کندیدیت برای اون جاب پوزیشن نشون بدید، به خاطر اینکه معمولا رقابت به قدری زیاده که خیلی از کسایی که حالا شرکتایی که اپلیکنت دریافت میکنن صرفا یه سری کیورد میدن به سیستم و سیستم میاد رزومه هایی که اون کیورد ها رو دارن جدا میکنه. پس بهتره که راجع به اون
جاب پوزیشن بیشتر و عمیق‌تر توی رزومتون بنویسین، از کیوردهای مناسب هم استفاده کنید. مورد سوم، اپلای. بچه‌ها تا جایی که میتونید باید اپلای کنید. من اگر که این باکسمو بهتون نشون بدم، شاید بیشتر از 300 تا دونه ریجکتی گرفتم. توی این 300 تا 5 تا دونه 6 تا دونه مصاحبه گرفتم. از این 5 6 تا مصاحبه یه دونه آفر ازشون گرفتم. پس به هیچ عنوان ناامید نشید. ریجکتی برای همه هست. یعنی اینجوری نیست که من بگم که چون من ایرانیم یا چون من دانشجوی اینترنشنالم ریجکت میشم. نه، خود آلمانی‌ها هم همینجورن. انقدر ریجکتی میگیرن تا موقعی که بتونن یه دونه مصاحبه بگیرن و بعد سعیشون رو توی مصاحبه انجام میدن. برای اپلای کردن من چند تا سایت بهتون معرفی میکنم. قطعاً که فقط این وبسایت ها نیستن برای کار. من شاید خیلی از وبسایت ها رو نشناسم، ولی سایت هایی که میشناسم استپستون، ایندید، زینگ و لینکدین. یه دونه وبسایت دیگه هم هست که معمولاً فقط کارهای انگلیسی رو لیست میکنه به اسم englishjobs.de. قطعاً که فقط این وبسایت ها نیستن، خودتون باید بیشتر سرچ کنین. کاری که من الان دارم انجام میدن رو از توی همین englishjobs.de پیدا کردم که لینک داده بود مستقیم به لینکدین این شرکت که دارم توش کار میکنم، که من از طریق لینکدین آخر اقدام کردم و اپلای کردم. مورد چهارم، مصاحبه. میرسیم به بخش یک کوچولو شیرین ماجرا. بیایید فرض کنیم که شما اپلای کردید و به یک مصاحبه دعوت شدید. من تنها پیشنهادی که میتونم بهتون بگم اینه که تا جایی که میتونید راجع به کمپانی تحقیق کنید. لینکدینشون رو زیر و رو کنید، برید توی سوشال مدیا، ویدیوهای یوتیوبشون رو بشینید تک تک ببینید. تا جایی که میتونید راجع به کمپانی اطلاعات کسب کنید. یه چیز خیلی جالب توی همین مصاحبه‌ای که من تونستم آفر بگیرم، حالا نمیخوام اینو به آفر گرفتن ربط بدم، ولی تولد 70 سالگی کمپانی بود دقیقاً روزی که من مصاحبه داشتم و من صرفا این نکته رو بهشون گفتم و تولد کمپانی رو بهشون تبریک گفتم. سورپرایز شدن، ازم تشکر کردن و خود به خود این یک پوینت خیلی مثبت توی دید اون کسی که داره با شما مصاحبه میکنه ایجاد میکنه که چقدر اتنشن توی دیتیل داره، چقدر رفته تحقیق کرده، اهمیت داده، وقت گذاشته. به هر حال شما هر چقدر هم که توانایی و دانش توی رزومتون داشته باشید، بد نیست. به اصطلاح انگلیسی‌ها یه فاینال تاچ بهتره که راجع به کمپانی حسابی تحقیق کنید. اینجوری شما علاوه بر این که اثبات میکنید که اون دانش لازم رو برای اون جاب پوزیشن دارید، نشون میدید که چقدر کمپانی براتون مهمه و وقت گذاشتید برای مصاحبه. بعد از مصاحبه 2 تا اتفاق میفته: آفر و ریجکت. اگر که آفر بگیرین که خب خیلی شیرین، بهتونم تبریک میگم از همینجا. یه دونه دعوتنامه براتون ارسال میشه در قالب ایمیل. اگر که حالا معمولا شرکت ها ولکام دی یا ولکام ایونت دارن، روز خوش آمدگویی شما هست، تجهیزاتتون رو بهتون میدن، با کمپانی آشناتون میکنن، از اینجور کارهای فرمالیته. بریم سراغ ریجکت. همونطور که توی ابتدای ویدیو گفتم، ریجکت شدن برای همه آدما هست. یعنی من خودم توی این پوزیشن بودم، من خودم فکر کنم میشمردم تعداد ریجکتیامو. کار خوبی نیست، نکنین این کارو. و بعد حدود 100 تا کامل ناامید شده بودم. حال روحیم افت کرده بود، هیچ موتیویشنی نداشتم، صرفاً داشتم این کارهای تو مخی هم انجام میدادم. فکر کنم اون موقع توی KFC هم کار میکردم و کلاً از لحاظ روانی یه بار سنگینی روم بود. مدام داشتم ریجکتی میشنیدم. هر روز خب من روزانه فکر کنم 5-6 تا جاب پوزیشن اپلای میکردم و تو طول حالا هفته تو روزهای آتی ریجکتی ها می اومد و هر ریجکتی تاثیر منفی تری روی حال روانی و روحی من می داشت. ولی ریجکتی دال بر عدم کفایت شما نیست. یعنی از ریجکت شدن به هیچ عنوان ناامید نشید. این چیزی که شما رو میتونه ثابت نگه داره توی این راه، به نظر من فقط اپلای کردن و اپلای کردن. مسابقه 2 نیست. قرار نیست که
هر کی زودتر اپلای کرد، هر کی بیشتر اپلای کرد. به اصطلاح یک مسابقه استقامته. سعی کنید که اپلایتون رو داشته باشید. یعنی حتی همین الان که من سر کار میرم ولی میدونم که 4-5 ماه دیگه درسم تموم میشه، دارم شانس خودم رو امتحان میکنم. میخوام ببینم که پوزیشن های فول تایمی که هستن تو کدوم کمپانی میتونم آفر بگیرم، کدوم کمپانی به من حقوق بالاتری میده، کدوم کمپانی به من پوزیشن بالاتری میده. صرفا دارم توی این پروسه خودم رو به چالش میکشم ببینم که آیا مثل 1 سال قبل میتونم بشینم هر روز 4-5 تا پوزیشن، 4-5 تا رزومه طراحی کنم، انگیزه نامه بنویسم و 4-5 تا پوزیشن اپلای کنم. فعلا که داره این اتفاق میفته. امیدوارم که برای شما هم به همین منوال باشه. سخن آخر، بچه‌ها ببینید کلاً آلمانی‌ها آدم‌های لو ریسکی هستن. یعنی شما اگر که تجربه کار کردن توی محیط کمپانی آلمانی رو نداشته باشید، یه کوچولو براشون سخت‌تره که شما رو استخدام کنن. وقتی که کار اولتون رو پیدا کردی، کارهای بعدی آسان‌تر میشه. این تجربه من نیست، تجربه کساییه که ازشون سوال پرسیدم راجع به این موضوع و همشون به اتفاق اینو به من گفتن. یعنی کار اول از همه سخت‌تر. درکتون میکنم، من جای شما بودم و فقط تنها چیزی که میتونم بهتون بگم اینه که جدیت داشته باشید، استقامت داشته باشید، اپلای کنید. اگر که خسته شدید استراحت بکنید ولی استاپ نکنید. دمتون گرم. به امید موفقیت تک تکتون. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.